من یه وقت همینجا عرض کردم این را 40 سال قبل من توی مجله معروف کشورهای عربی خوندم، یادم هم هست الان چه مجله‌ای بود. در سال یک بار بعضی کفار در دنیا یک اجتماعی دارن، اون صاحب مجله رفته بود به اون اجتماع، مفصل نوشته بود، خود من دیدم، نوشته بود اون کفاری که در اون اجتماع شرکت میکنن تمام هواپیماها ارزون میشه برای اون کشور، برای اون اجتماع تمام ماشینا ارزون میشه، تمام هتلات اون کشور ارزون میشه. نوشته بود حتی الکازوز، کازوز یعنی نوشابه، نوشته بود هدیه هایی که میخوان بخرن برگردن تمامش ارزون میشه.